با عرض درود به شما بینندگان عزیز، نوید محمدزاده هستم با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون. امیدوارم که هر جا هستین شاد و تندرست باشید. خب همجوری که مستظر هستین در طی این 415 تا برنامه من علاوه بر این که به تنهایی سعی کردم مطالب علمی خیلی زیادی به شما ارائه بدم که بتونید زندگی سالمی داشته باشید، هر از گاهی هم مهمانان خیلی خاصی را دعوت کردم که بتونیم این برنامه یک حالت یک بعدی نداشته باشه و مطالب مدیریت سلامت رو از افراد و متخصصین مختلف بشنوید که بدونید فقط این حرف من نیست که میگم چجوری زندگی کنید، چجوری سلامتیتون رو حفظ کنید تا سالیان سال، حتی سنم میره بالا، به طور مستقل بتونید از بدنتون نگهداری کنید و تا روزهای پایانی عمر مستقل باشیم و با زندگی راحت تری روبرو بشیم برای خودمون و برای اطرافیانمون. خب بعد از مدت‌ها که در این فکر بودم یکی از مهمانان بسیار ویژه رو دعوت بکنم، بالاخره امروز موفق شدیم تا یک مهمان و دوست بسیار عزیزی را برای شما دعوت بکنم که امروز در خدمت استاد بزرگ رشته فیزیوتراپی دکتر محسن هاشمی از تهران هستیم. استاد هاشمی، من علی‌رغم اینکه شخصاً به شما خیلی ارادت دارم، میدونم که شما برای رشته فیزیوتراپی در ایران خیلی زحمت کشیدید و ضمن خوش آمد خیلی گرم به شما استاد محترم، دوست دارم شما خودتون رو برای بینندگانی که بیشتر دوست دارم با شما آشنا بشن معرفی بفرمایید تا در ادامه در خدمتتون باشیم. خیلی خوش اومدید. متشکرم نوید جان. من سلام میکنم به بینندگان محترم، سلام میکنم به تو دکتر نوید محمدزاده، سلام میکنم به دوستانت که برقراری این تماس را امکان پذیر کردن و در آخر سلام میکنم به زادگاهم کرمانشاه. اگر اجازه بدید من میدونم از تماس‌های قبلی شما میخواید من مختصری از تاریخچه فیزیوتراپی از گذشته دور برای شما صحبت کنم. تاریخچه فیزیوتراپی ایران یک تاریخچه واقعا درخشانه، واقعا بی‌نظیره، مملو از شگفتی هاست و خیلی خیلی با دشواری در ایران فیزیوتراپی را ما در دهه 40 شروع کردیم. بسیار بی‌نظیر و این تاریخچه فیزیوتراپی شاید در هیچ کجای دنیا به دلایلی که اگر بخواهم حتی خلاصش بگم ساعتها نیاز به صحبت و گفتن داره. ما با تعداد حدود انگشتان دست فیزیوتراپی را در ایران شروع کردیم که همه ما هر آنچه داشتیم تجارب آموزشی، تجارب عملی و به اضافه مختصری هم از مدیریتی که از انگلستان فرا گرفته بودیم اومدیم در ایران و با فوق‌العاده با انرژی هم دانشکده را تأسیس کردیم، هم انجمن فیزیوتراپی را راه انداختیم و از همه مهمتر با تلاش توانستیم فیزیوتراپی را در نظام سلامت جامعه معرفی کنیم و این خیلی دشوار بود به این دلیل که فیزیوتراپی هیچ سابقه قبلی نداشت. حتی تمام اگر بگیم ارتوپدی میگیم سابقه قبلی شکسته‌بندی بود، اسمی داشت، ولی فیزیوتراپی حتی در لغتنامه ها هم چیزی به عنوان فیزیوتراپی وجود نداشت. حتی 90% همکارای ما در بیمارستان ها فیزیوتراپی را نمیشناختند. به هر حال با انرژی وصف ناپذیری ما هم انجمن را تأسیس کردیم، هم یک دانشکده در دانشگاه تهران را انداختیم و در حاشیه عرض می کنم همون یک دانشکده امروز
گویا بیشتر از 12 دانشکده ما در سراسر کشور داریم که بنیان این دانشکده ها همون دانشگاه تهران بسیار هستش. سپاسگزارم استاد هاشمی. بخوایم راجع به این زحماتی که شما برای رشته کشیدین و به همین دلایل هست که خوشبختانه 10 بار از شما در کنگره‌های مختلف در جاهای دیگه تقدیر شده. من هم به نوبه خودم وظیفه می‌دونم که از زحمات شما برای رشته بسیار مهم فیزیوتراپی در ایران تقدیر بکنم و امیدوارم که سالیان سال تندرست باشید و به جامعه خدمت بکنید. شما مسیر طولانی را از ایجاد رشته و دانشکده و ضمناً تدریس خیلی زیاد طی کردین تا رسیدیم به این سالهایی که 10 کتاب در رابطه با فیزیوتراپی نوشتین که من اینجا نشون میدم که خوشبختانه منم این شانس داشتم چند تا از کتابای شما رو بگیرم بیارم لندن سفارش بکنم. یکی تاریخچه فیزیوتراپیه که خیلی کتاب بسیار با ارزشیه، دوست دارم، در 2 جلد منتشر شده و زحمت خیلی زیادی روش کشیده شده. حتما همکاران توصیه میکنم بگیرم بخونن و چندین کتاب دیگه که یکی یکی با اونا میپردازیم. دکتر هاشمی فرمودین زادگاه کرمانشاه، منم اونجا کلی خاطرات دارم و یکی از بهترین جاهایی که نه تنها 1 سال سربازی اونجا بودم بلکه با وجود کرد بودنم و اینکه علاقه خاصی با خطه کردستان و کرمانشاه دارم، بفرمایید در مراکز تهران و شهرهای بزرگ که خب یک مقدار مشخصه، در شهرستان‌ها وضعیت فیزیوتراپی ایران چجوریه؟ خوشبختانه در شهرستان‌ها هم خوبه. عرض کردم ما در زمانی تلاش می‌کردیم، انرژی می‌ذاشتیم که کلمه فیزیوتراپی را نه تنها در میان متخصصین و پزشکان در بیمارستان بشناسونیم. مشکل عمده‌تر این بود که ما خودمون را به جامعه بشناسونیم. زمان طولانی نیست، چند دهه داره میگذره، ولی نوید جان اینقدر این تلاش موثر واقع شده که امروز دیگر ما نیازی به اون تبلیغ نداریم. امروز بیمارها از پزشکان درخواست میکنن که براشون نسخه فیزیوتراپی را بنویسه. من و این شناختی که به حضور عرض میکنم حتی در شهرستان‌های کوچک، نه تنها در مراکز استان‌ها بلکه در شهرستان‌های کوچک، اگر بخوام یک کمی هم مبالغه کنم میگم حتی در دهات یک کم پر جمعیت کلمه فیزیوتراپی شناخته شده است. کسی دیگر وجود نداره که ندونه، حالا ممکنه مراجعه نکنه ولی شناخت از فیزیوتراپی داره وجود داره و این پیشرفت بسیار مهم است. بزرگی است. همون جوری که میدونی در کشورهای منطقه‌ای هم اطلاعات هم به اندازه کافی هست. حتی ما رشدمون به نسبت منطقه و حتی در آسیا پیشرفت بسیار خوبی داشتیم. بذار اجازه بده بگم که زیربنای همه اطلاعات علمی ما از همون چارترد سوسایتی آف فیزیوتراپی منشأ میشه. ما هممون فارغ التحصیل و عضو انجمن چارترد سوسایتی هستیم. متشکرم. مرسی. من برای بینندگان میگم که چارترد سوسایتی آف فیزیوتراپی انجمن فیزیوتراپی بریتانیا هست که استاد هاشمی هم دوره‌های مختلف رو در انگلیس در زمانهای خیلی قدیم داشتن و بنده هم افتخار اینو دارم و این آرم انجمن فیزیوتراپی بریتانیا است که واقعا استانداردهای خوبی رو دارن. استاد هاشمی میدونیم که در انجمن بریتانیا اشاره کردین، در پارلمان اروپا و آمریکا و همه کشورهای پیشرفته و مخصوصا در بریتانیا تقریبا هفته‌ای نیست که در خود پارلمان نمایندگان پارلمان یا وزیر بهداشت به خاطر لابیگری که انجمن فیزیوتراپی بریتانیا میکنه در مورد فیزیوتراپی تقریبا همیشه در همه مباحث سلامت حرف زده میشه. میخواستم ببینم به نظر شما و با این همه تجارب بالا مسئولین و سیاستگزاران نظام سلامت ایران چقدر فیزیوتراپی را میشناسند؟ بگم میشه همون جزئی. متاسفانه نه تنها حمایتی نمی کنن بلکه مانع پیشرفت هم میشن که جای بحث
جداگانه ای. خب استاد هاشمی، میخوام تا موقعی که اینجا تشریف دارین یه چند تا توصیه هم به هموطنان بکنید برای مراقبت های سلامتی. شما خوشبختانه 85 سال سن دارین فکر کنم و هنوز سر کار تو مطب نشستین، بیمار میبینید. اینو به همکارانی که هموطنان مخصوصا سنشون میره بالا 50 60 دیگه میگن من پیر شدم، من افتادم، دیگه از من گذشت، یکم چند تا توصیه هم شما به بینندگان ما بکنید که چجوری مراقبت سلامتیشون باشن. نوید جان، همونجوری که خودت بهتر میدونی، این پیشنهاد برای سلامت یا زندگی بهتر بستگی داره به لایف استایل هر کشوری با عادات و رسومش. این لایف استایل داره به تدریج رو به بهبودی میره. اون نواقصی که ما در گذشته میدیدیم به نظر میرسه که داره کمتر میشه. من راز سلامت را برای بینندگان اول در این میبینم که کار کنن. این کار به معنای همون کار خونه‌داری، هم کار بیرون رفتن، کار یک کم ورزش کردن، کار به این معنا که همیشه سعی کنن یک بستگی به سن و جنس افراد هم داره و به اضافه نحوه زندگی. هر کسی به تناسب خودش یک مقداری فعالیت فیزیکی روزمره را حتما داشته باشه. دومین چیزی که از نظر من خیلی اهمیت داره و این مشمول تمام کشورها و ملتها و اقوام مختلف میشه، کنترل وزنه. همونجوری که شما بهتر میدونید وزن در یک مدتی فرض بفرمایید 6 ماه بالا میره و سالها شاید ماهها طول بکشه که همین مقدار بالا رفتن وزن را کاهش داد، یعنی با زحمت. بنابراین این وزن برمیگرده به نحوه غذا خوردن. من همیشه خیلی متخصصین هستن که نظرات خودشونه داره، من خیلی خلاصه میگم بهترین رژیم برای تناسب اندام، برای سلامت جسم و روح این است که یک، دیر شام نخورن، شام و نهار را با هم بخورن. در طول روز اگر گشنشون میشه یک نوع میوه حتما بخورن و تعدادش هم مهم نیست، 5 دفعه 6 دفعه خیار هویج هم جزء میوه ها من قلمداد میکنم. روزی 2 تا خرما و هر ساعت هم 1 استکان کمرباریک آب بخورن. از خوردن سالاد که نفاخه و جاگیره میگم خودداری بکنن، نمک سر سفره نذارن. عرض کردم که شربت، شیرینی، مرباجات، نوشیدنی، گازدار، بیگاز، ورزش روزانه هم اشاره کردم. میتونه پیاده روی باشه، میتونه ورزش در داخل خونه باشه. من به طور کلی در اون یکی از کتابای خودم اونجا تأکید کردم که من ورزش برای سلامت را به باشگاه رفتن قبول ندارم، به پیلاتس قبول ندارم، به یوگا قبول ندارم. ورزشی است که میشه با یک نوار ساده، با یک آهنگ ساده فقط در منزل انجام داد. اونهایی که قادرن، وقت دارن، پول دارن، میتونن به باشگاه برن، میتونن آدمهای متخصص بیارن در داخل منزل بهشون تمرین بدن. اینها مورد بحث من نیست. مورد بحث من همونجور که میدونم نوید جان تو هم در این زمینه احتمالاً با من هم عقیده هستی، ما تجویزمون برای توده مردمه. برای هزینه نیست، برای صرف وقت نیست. ما همیشه اعتقادمون این بوده که کم هزینه باشه، مؤثر باشه، وقت زیادی تلف نشه. اگر نگهداری خانواده است، نگهداری بچه است، صدمه نخوره.
این میشه توده مردم. بله. استثناء هستن. و دقیقاً. تاکیدم این است که ورزش که انجام میدن حتما یا ساعت معیار زمان ورزششون باشه یا تعداد حرکات. اگر کسی 2 دفعه در هفته 4 تا حرکت همینجوری انجام داد و بگه من مثلا ورزش میکنم، این اثری نداره. ورزش برای سلامت یک انسان مثل یک ورزشکار میمونه. اون میخواد بره المپیک مدال بگیره، یه خانم خانه‌دار ورزش میکنه که سلامت باشه، خوش اندام باشه، بتونه در یه مهمونی لباس مناسبی بپوشه. اینها برای توده جامعه همونجوری که میدونی خیلی موثره. از ورزش را به صورت برنامه روزمره زندگی قرار بدیم، همینجوری به صورت گاه و بیگاه، اون ارزشی که باید داشته باشه که بتونه در سلامت جسمانی، روحی، روانی موثر باشه، باید جزء برنامه روزمره زندگی ما دقیقاً باشه. به همین خاطره که برنامه زنگ سلامت هم من ورزش‌های نشون میدن که مردم توی خونه بدون هیچ وسیله‌ای انجام بدن و هدفم همون توده مردمه. استاد هاشمی، شما برنامه زنگ سلامت هم دیدین تا حالا می‌بینید این برنامه رو؟ خیلی عالی. بله گاهی دیدم. بله. خب استاد هاشمی، من برای اینکه وقتمون زود تموم میشه حتما دوست دارم به این کتاب زورخانه شما بپردازیم که من 2 تا میل باستانی هم از مشهد سفارش دادم، برای من پست شده. شما من اینو خوندم، زحمت خیلی زیادی کشید، ضمن اینکه تاریخچه خوبی از زورخانه میدید، حرکات هایی که برفرض میل میزنی، دباغه میزنی، چه مایچه هایی چه کارهایی میکنن، کانسنتریک، آیزومتریک، همه اینا رو با دیتیل صحبت کردین. میخوام در این پایان برنامه خودتون از این کتاب زورخانه و ورزش زورخانه که در جایی که کشور ما معدن و مأخذ این ورزش هست متاسفانه هر روز کم رنگتر میشه و جاهایی هم که هست بیشتر مسائل مذهبی اینا روش تسلط پیدا کرده، در صورتی که من این ورزش رو 10 سال پیش یک برنامه براش درست کردم برای که ثبات ناحیه شونه و کمر رو خیلی میبره بالا و برای همون پهلوانای ما در زمان قدیم این ورزش رو انجام میدادن. دیگه بقیه وقت رو میسپارم به عهده خود شما و زورخانه و کتاب بسیار زیبای و پرمحتوای شما که توصیه میکنم حتما همکاران همه بخونن. متشکرم که به این نکته به صورت تصادفی، حالا شما از قبل نیت بود ولی من غافلگیر شدم. نوید جان، من وقتی که تصمیم گرفتم در مورد ورزش باستانی تحقیق کنم یک سری اهداف داشتم، ولی وقتی که به صورت عملی و اجرای این کار تحقیقی وارد زورخونه شدم نمیدونستم کجا وارد میشم و به کلی اهدافی که من از قبل برای این تحقیق در نظر گرفته بودم به کلی تحقیق کرد. زورخانه سالهای سال باید در عمق اهداف این زورخونه، این ورزش باستانی، فقط باید مطالعه کرد. بهترین ورزش که میتونه از نظر علمی پاسخگوی هر تمرینی برای هر ورزش المپیکی که شما اسم ببرید، ورزش باستانی میتونه پایه‌گذار، میتونه اهداف اختصاصی، حالا میخواد تیراندازی باشه، میخواد پرش طول باشه، میخواد شنا باشه، میخواد پرش ارتفاع باشه، ورزش باستانی پاسخگوی تمرینات اختصاصی تمام ورزش هایی که در المپیک حضور دارن. این از نظر این یک ادعای همینجوریه چه میدونم مثل خیلی از حرفا نیست. اینها را من با آنالیزی که از حرکات زورخانه، از میل زورخانه گرفته، از شنو رفتن گرفته، از کباده گرفته، از
سنگ گرفته. تمام این ورزش ها رو همجوری که شما نوید عزیز چون در انگلیس درس خوندی آنالیز حرکات را میدونی. من حرکات زورخانه ای را، حرکات میل زورخانه ای را در 4 فاز مختلف، یک حرکت ساده میل زورخانه را در 4 فاز مختلف آنالیز کردم و همه اینها به انگلیسی در کتاب من چاپ شده. من استاد هاشمی میان کلامتون 1 دقیقه اینجا به بینندگان نشون بدم. استاد، من این کتاب رو نگاه کردم، تمام مایچه ها رو دونه بدونه شما آنالایز کردین و نحوه کارشون رو گفتین، برای میل زدن، برای کباده زدن، برای سنگ. دقیقاً آره. اینه که حتما برای همکاران واقعا یکی از بهترین کتاب هاییه که ببینید دوستان همه آنالایز علمیه. استاد هاشمی خوشبختانه با سواد زیادی که دارن همه کاراشون علمیه و حیف این کتاب باعث تمام همکاران داخل 8000 هم فیزیوتراپیست اینو خونده باشن. ببخشید بفرمایید. نوید جان، همونجوری که تو اون کتاب نگاه که من حتی در مورد گود زورخونه، چرا ورزش باستانی در گودی انجام میگیره، چرا همکف نیست، چرا مثل بوکس در یک پلتفرم نیست، و این شرح کباده، شرح میل زورخونه، چیزی که میخوام اشاره کنم و خیلی سریع شما متوجه میشی، راز ورزش زورخانه این در این است که این ورزش حرکاتش موتور دیولپمنتال پترنه. موتور دیولپمنتال پترن عین همون و نوزادی است که از اولین روز تولدش شروع میشه و حالا مثلا در سن 1 سالگی راه میره. چه مراحلی را طی میکنه؟ موتور دیولپمنتال پترن بچه رشد میکنه، نوجوان رشد میکنه. بنابراین وقتی که صحبت از موتور دیولپمنتال پترن میکنیم، چطور شده که حرکات زورخونه‌ای به صورت موتور دیولپمنتال پترن در اومده؟ کی این را وارد زورخونه کرده؟ چرا نگفتم میل زورخونه را اینطوری انجام بدین؟ عذر میخوام استاد هاشمی، بحث خیلی شیرینی برنامه‌مون تموم شده. من فقط اینو بگم که از نظر مسائل فیلسوفی و اینا هم که بگذریم، اثرات فیزیکی مخصوصا برای کارهایی که کرده روی ثبات شونه و کمر کار میکنه، این خیلی حائز اهمیته. استاد هاشمی، ما برنامه‌مون به آخر رسیده. من یک کتاب دیگه خیلی خوبی که از شما داریم، دیولپمنت یا تکامل جسمی حرکتی روحی کودک، که میخوام از همینجا از شما قولش بگیرم در یه برنامه دیگه در خدمتتون باشیم تا راجع به این بخش از سلامت هم صحبت بکنیم. در حد 1 دقیقه نکته اگه داریم برای جنبندی این برنامه بفرمایید. خیلی ممنونم از این تماسی که گرفتی. شما اشاره کردید به کتاب من در مورد تکامل. این کتاب یا موضوع تکامل، البته همه ما به عنوان فیزیوتراپی چیزهایی در مورد تکامل خوندیم. اول کنترل گردن، بعد کنترل دست، بعد خلاصه کراولینگ، بعد ایستادن، بعد راه رفتن. اینا را خوندیم. ولی این تکامل نیست. تکاملی که ما به عنوان فیزیوتراپیست، من و نوید، ما تکامل را از داخل رحم باید بشناسیم. دقیقاً. استاد هاشمی، حالا اینو بذاریم، عذر میخوام وقت کاملا تموم شده برای برنامه بعد، یا خداحافظی با بینندگان بکنید. من از شما خداحافظی میکنم، از دوستان خداحافظی میکنم، از بینندگان خداحافظی میکنم. امیدوارم که همیشه سلامت باشی و برای کارهای علمی هر وقتی که بدونی من مختصری هم که شده میتونم تاثیرگذار باشم، در خدمت شما همیشه خواهم. امیدوارم همیشه شاد و تندرست باشین. در اینجا به اتفاق استاد محسن هاشمی با شما بینندگان خداحافظی میکنیم تا هفته بعد و برنامه بعد. شب و روز خوش. خدا نگهدار.